السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد عزیز، وعلیکم السلام و رحمت. آواز من خوب است؟ بله. استاد، ما در طول 30 روز مثلا تراویح میخونیم، ختم قرآن رفته است. اگر ما به تنفس همین ختم قرآن رو اشتراک کنیم، هم ثواب ختم قرآن میگیریم. و شنیدم که گفتن که گویا ختم قرآن کردگی موری میشه. خیر است، یعنی اجر و ثواب عظیم دارد. لیکن با خودتان اگر ختم کنید باید دیگر است. لیکن پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که انی احب ان اسمعها من غیری، من دوست می‌دارم که قرآن را از غیر خودم شنوم، یعنی از دیگر کس گوش کنم. بنابراین این گوش کردن هم ثواب بزرگ دارد. لیکن با حرکت کنید، آخر من در دهه آخر ختم کنید. حضرت قتاده در غیر رمضان در 7 روز یک مرتبه ختم قرآن میکردین. در ماه رمضان در 3 روز یک مرتبه. در دهه آخر در یک شبانه روز 2 مرتبه ختم میکردین، یک بار روزانه یک بار شبانه. یعنی در ماه رمضان در دهه آخر 20 مرتبه ختم میکردین. در این 10 روز آخر کوشش کنید برای اقل یک مرتبه ختم کنید.